جيم دو زبر جن. جيم دو زير جن. جيم دو زير جن. جيم دو زير جن. جيم دو پیش جن. جيم دو پیش جن. جيم دو پیش جن. کاف دو زبر کن. کاف دو زبر کن. کاف دو زبر کن. کاف دو زیر کن. کاف دو زیر کن. کاف دو زیر کن. کاف دو پیش کن. کاف دو پیش کن. کاف دو پیش کن. قاف دو زبر قن. قاف دو زبر قن. قاف دو زبر قن. قاف دو زیر قن. قاف دو زیر قن. قاف دو زیر قن. قاف دو پیش قن. قاف دو پیش قن. قاف دو پیش قن. خا دو زبر خن. خا دو زبر خن. خا دو زبر خن. خا دو زیر خن. خا دو زیر خن. خا دو زیر خن. خا دو پیش خن. خا دو پیش خن. خا دو پیش خن. غین دو زبر غن. غین دو زبر غن. غین دو زبر غن. غین دو زیر غن. غین دو زیر غن. غین دو زیر غن. غین دو پیش غن. غین دو پیش غن. غین دو پیش غن. حا دو زبر حن. حا دو زبر حن. حا دو زبر حن. حا دو زیر حن. حا دو زیر حن. حا دو زیر حن. حا دو پیش حن. حا دو پیش حن. حا دو پیش حن. عین دو زبر عن. عین دو زبر عن. عین دو زبر عن. عین دو زیر عن. عین دو زیر عن. عین دو زیر عن. عین دو پیش عن. عین دو پیش عن. عین دو پیش عن. ها دو زبر هن. ها دو زبر هن. ها دو زبر هن. ها دو زیر هن. ها دو زیر هن. ها دو زیر هن. ها دو پیش هن. ها دو پیش هن. ها دو پیش هن. همزه دو زبر ان. همزه دو زبر ان. همزه دو زبر ان. همزه
همزة دو زير إن همزة دو زير